توی این سوال یک سطح مقطع تو خالی داده شده، یک قوطی به ضخامت 25 صدم اینچ و از صورت سوال میگه که المانهای A, B, C رو استخراج کنید و تنش‌های عمودی و برشی رو روی اون مشخص کنید. خب ابتدا سطح مقطع رو از جایی که المانها هست میبریم. سطح مقطع بریده شده به این شکل خواهد بود. یک قوطی داریم که داخلش خالی هست و انتهاش هم بسته شده. المان A و B و C هم توی المان A این گوشه، المان B نزدیکش و المان C هم وسط قرار داره. خب برای این سطح مقطع من محورهای مختصات رو هم در نظر بگیرم که بتونیم روش تحلیل داشته باشیم. خب محور X رو این طرف میگیرم، محور Y رو اینجا و محور Z رو به این شکل. خب حالا لازمه که تمام نیروهایی که اینجا داره وارد میشه رو ببریم روی مرکز سطح بریده شده، یعنی وسط محور مختصات قرارش بدیم. خب اول دو تا نیروی 1500 تایی داریم که جمعش میشه 3000 تا. پس ما یک نیروی 3000 نیوتن 3000 پوندی داریم اینجا به این شکل، اسمش رو بگذاریم پی وای که مقدار پی وای هست 3000 پوند. 3000 پوند این مقدار پی وای. خب پی وای یا 3000 پوند اگر منتقل بشه به پایین میبینیم که حول محور X یک گشتاوری ایجاد میکنه. پس گشتاوری به این شکل خواهیم داشت، به اسم mx اسم گذاری بکنم و اینجا می نویسم مقدار mx میشه 3000 پوند ضرب در فاصله یا بازو که 20 اینچ هست. پس 60 کیلو پوند اینچ گشتاور mx رو ایجاد میکنه. دیگه چی؟ دو تا نیروی 600 تایی داریم. خب دو تا نیروی 600 تایی اگر منتقل بشه به این سطح مقطع، دو تا نیروی داریم که پس پی x رو برای ما ایجاد میکنه. پی x مقدارش میشه دو تا 600 تا یعنی 1200 پوند و گشتاوری که این دو تا 600 تا ایجاد میکنه گشتاوری حول محور وای خواهد بود. پس گشتاوری به این شکل حول محور وای داریم، اسمش رو میگذاریم ام وای. مقدار ام وای میشه 2 تا 600 تا 1200 تا ضرب در فاصله 20 به اضافه 5 میشه 25 و میزان گشتاورش میشه 60 میشه 30 کیلو پوند اینچ. 30 کیلو پوند اینچ هم گشتاوریه که دو تا نیروی 600 پوندی ایجاد میکنه. خب حالا روی این سطح مقطع 4 تا دونه عامل داریم پی x پی y ام x ام y و بایستی بریم تاثیر این 4 تا عامل رو روی المان‌ها یا نقاط A و B و C پیدا بکنیم. قبل از اون بریم مومان اینرسی ها رو برای این سطح مقطع حساب بکنیم. این سطح مقطع به این شکل هست، اگر از بالا بهش نگاه بکنیم به این شکله که این بعد رو داریم مقدارش رو 6 اینچ در 3 اینچ، پس 6 اینچ اینجا هست، 3 اینچ این طرف هست. چون گفته ضخامت 25 صدم اینچ هست یعنی این طول می شود 5 و نیم، 2 تا 25 صدم یعنی نیم اینچ ازش کم کردیم و این طول هم میشه 2 و نیم، 2 تا 25 صدم از این سمت از 3 کم کردیم میشه 2 و نیم اینچ. خب حالا میتونیم مومان اینرسی ها رو حساب کنیم. محور X رو هم از این سمت داریم میبینیم و محور Y به این شکل هست. پس این محور X ما هست، این هم محور Y. خب مومان اینرسی ها رو حساب کنم. I حول X مومان اینرسی حول X میشه 1/12 مومان اینرسی کل، 1/12 3 ضرب در 6 به توان 3 منهای 1/12 مومان اینرسی مستطیل داخل، 2.5 ضرب در 5.5 به توان 3. مقدار آی x اگر حساب بکنیم
میشه 19 - 34 19 - 34 اینچ به توان 3. آیه وای رو حساب کنیم به مانیسی حول محور وای میشه 1/12 6 ضرب در 3 به توان 3 منهای 1/12 5.5 ضرب در 2.5 به توان 3. آیه وای مقدارش میشه 6/34. حالا بریم تک به تک تأثیر این نیروها رو روی این سطح مقطع روی المان‌های A B و C پیدا کنیم. خب اول بریم سراغ نیروی PX. PX رو نیروش رو تحلیل بکنیم. PX به چه شکلی هست؟ این نیروی PX هست. خب سطح مقطع رو بکشمش که مسئله برای ما قابل درک باشه. این سطح مقطع و PX هم به این شکل داره وارد میشه. PX المان A این گوشه هست، المان B اینجا و المان C هم وسط A B C. خب میبینیم که المان A به خاطر اینکه گوشه قرار داره پس هیچ تأثیری نیروی PX روش نمیذاره. المان A رو خودش رو میکشم. روی المان B نیروی برشی توی این سطح مقطع به چه شکلی هست؟ به خاطر نیرویی که رو به پایین هست نیروی برشی از این بالا شروع میشه و به این شکل میاد تا این پایین. نقطه صفر دوباره اینجا هست، از سمت چپ هم به همین شکل. خب المان آ به خاطر اینکه گوشه هست تنش برشی صفر داره. المان B رو اگر تحلیل بکنیم میبینیم که المان B ضلع بالاش به این شکل بریده میشه و المان C هم به همین شکل. المان C هم تنشش صفر هست، میبینیم که روی نقطه صفر قرار داره. پس المان B رو فقط داریم که تحت نیروی PX تنش برشی خواهد داشت. خب مقدار تau رو اگر بخوام حساب بکنم بایستی برش بزنم. سطح مقطعی رو که بین جایی که تنش صفر هست و المان B هست قرار میدم. این سطح مقطع رو مد نظر قرار میدیم. Q رو برای این سطح مقطع حساب کنیم. Q میشه چی؟ Q میشه A ضرب در y بار. خب مساحت این قسمت چقدر هست؟ نصف این طول میشه نصف 6 یعنی میشه 3. 3 یه ضخامت 25 صدم هم ازش کم بکنیم میشه 2.75. پس Q مساحت رو اگر براش در نظر بگیریم میشه 2.75 عرض طول این مستطیل، ارتفاعش هم 25 صدم ضرب در خب فاصله. این فاصله رو بایستی در نظر بگیریم. این فاصله میشه نصف 2.75 صدم. پس ضرب در 2.75 صدم تقسیم بر 2. مقدار Q میشه ممیز 945. ممیز 945. خب مقدار تاو یک رو میتونیم حساب کنیم. تاو یک میشه چقدر؟ تاو یک میشه VQ به IT. VQ به IT. تاو یک برابر با VQ تقسیم بر IT. خب نیروی برشی PX رو داریم این بالا نوشتیم چقدر؟ 1200 تا. پس میذارم 1200. Q رو داریم ممیز 945 تقسیم بر I مومان اینرسی. I رو بایستی حول Y بنویسم 6.34 صدم ضرب در ضخامت هم که 25 صدم هست ضرب در 25 صدم. مقدار تاو یک به دست میاد ممیز 716 KSI. این مقدار تاو یک. بریم مقدار تاو دو رو حساب کنیم. بریم مقدار تأثیر پی وای رو حساب کنیم روی سطح مقطع. پی وای به چه شکلی هست؟ پی وای به سمت چپ قرار داره روی سطح مقطع. خب پس سطح مقطع رو من میکشم به این شکل. به این شکل سطح مقطع رو میکشم و پی وای رو هم اینجا قرار میدم. میدونیم که نیروی برشی الان از این نقطه های صفر شروع میشه و به این نقطه صفر ختم میشه. خب المان A این گوشه هست، المان B این لبه و المان C وسط. خب برای این حالت المان A رو دوباره چون گوشه هست هیچ تنشی نخواهد داشت. المان B رو به سمت چپ بریده میشه
به مقدار تاو 2 اسم گذاری بکنیم و المان C هم به همین ترتیب بریده میشه، به اسم تاو 3 اسم گذاری بکنم. خب مقدار تاو 2 و تاو 3 رو بایستی حساب کنیم. اول بریم کیو ها رو برای این مقادیر بی و سی حساب کنیم. برای قسمت بی من چون المان بی اینجا قرار داره، تنش صفر هم این قسمت هست، میتونم این سطح مقطع رو در نظر بگیرم برای المان بی. خب پس میتونم کیو رو برای بی حساب کنم. کیوی بی میشه آ ضرب در وای بار، مساحت ضرب در وای بار. خب ضخامت 25 صدم هست، توی صورت سوال داریم اینجا فاصله 25 صدم هست، فاصله المان آ تا بی 25 صدم ضرب در خب کل سطح مقطع رو ارتفاعش رو داریم 3 اینچ، پس 25 صدم ضرب در نصف 3 اینچ ضرب در 1.5 اینچ ضرب در 1.5 اینچ ضرب در فاصله. خب این فاصله رو بایستی در نظر بگیریم. کل این سطح مقطع بوده 6 اینچ و لازمه که نصف 25 صدم یا نصف ضخامت ازش کم بشه، پس میذارم ضرب در 6 منهای 25 صدم تقسیم بر 2 ضرب در 3 منهای 25 صدم تقسیم بر 2. نصف 6 رو بایستی ازش کم کنیم. 3 منهای 25 صدم تقسیم بر 2. اینجوری کیوی بی به دست بیاد، میشه 1.078. برای کیوی سی به چه شکلی عمل میکنیم؟ کیوی سی، خب برای کیوی سی سطح مقطع رو بایستی، چون نقطه سی اینجا هست، سطح مقطع رو بایستی به این شکل در نظر میگیریم تا تنش صفر، یعنی کل سطح مقطع. خب میشه سطح مقطع کیوی بی جزوش هست، پس سطح مقطع کیوی بی رو در نظر میگیرم براش. منتهاش این قسمت اضافه‌ای که آبی رنگش میکنم رو بهش اضافه میکنم، یعنی میشه 1.078 به اضافه، خب بریم سراغ سطح مقطع آبی رنگ. مساحت سطح مقطع آبی رنگ چقدر هست؟ این طول هست 3، نصف 6 تا میشه 3 منهای 25 صدم میشه طول قسمت آبی رنگ، پس به اضافه با 3 منهای 25 صدم به اضافه با 3 منهای 25 صدم میشه 2.75 صدم ضرب در ارتفاعش هم که 25 صدم هست ضرب در 25 صدم ضرب در خب فاصلهش هم این فاصله رو لازم داریم، یعنی همون 2.75 صدم تقسیم بر 2 ضرب در 2.75 صدم تقسیم بر 2. خب کیوی سی رو میتونیم به دست بیاریم، میشه 2.023. خب حالا میتونیم مقدار تاو 2 و تاو 3 رو حساب کنیم. مقدار تاو 2 میشه وی کیو به آی تی، وی کیو به آی تی. وی نیروی پی وای رو مقدارش رو داریم این بالا 3000 پوند. خب پس میشه 3000 پوند ضرب در کیوی بی میشه 1.078 تقسیم بر مومان اینرسی حول محور X که 19.34 هست، پس تقسیم بر 19.34 ضرب در ضخامت هم که 25 صدم. خب میتونیم مقدار تاو 2 رو حساب کنیم، میشه ممیز 669 کاس آی. اگر تاو 3 رو بخوایم حساب کنیم میشه وی کیو به آی تی نیرو ضرب در کیو رو داریم 2.023، مومان اینرسی رو داریم 19.34، ضخامت هم که 25 صدم بوده. برای تاو 3 میشه 1.255 صدم کاس آی. این هم تأثیر پی وای روی المانهای آ بی سی. بریم سراغ تأثیر گشتاورها. برای تأثیر گشتاور برای MX اول حساب کنیم. MX به چه شکلی از توی صورت سوال ببینیمش؟ MX اینجا هست. خب مقدار MX رو هم داریم 60 کیلو پوند اینچ. خب شکل MX رو من بکشم. اگر سطح مقطع رو از بالا نگاه بکنیم به این شکل، MX هم به این شکل اینجا قرار داره
و این گشت آور. خب المان A این لبه هست، المان B اینجا و المان C اینجا. میبینیم که المان A و B تحت فشار قرار میگیرن، اما المان C روی تار خنثی قرار دارن. پس المان A به خاطر MX تحت فشار قرار میگیره، المان B هم تحت فشار قرار میگیره، ولی المان C هیچ تغییری به خاطر گشت آور MX نداره. اسم گذاری میکنم سیگما 1 و سیگما 2. خب میتونم مقدار سیگما 1 رو حساب کنم از رابطه MCIO. مقدار گشت آور رو داریم 60,000 60 KSI یا 60,000 PSI ضرب در C. خب فاصله تار خنثی تا نقطه A میشه نصف 6 اینچ یعنی 3 اینچ. پس ضرب در 3 تقسیم بر آی ایکس رو داشتیم 19/34. مقدار سیگما 1 به دست میاد 9/37 KSI. مقدار سیگما 2 رو حساب کنیم برابر با MCIO. M رو داریم 60 10⁻³ ضرب در خب فاصله تا تار خنثی، فاصله المان B تا تار خنثی. توی صورت سوال ببینیم فاصله المان B تا تار خنثی رو داده 2/75. پس ضرب در 2/75 مومنت اینرسی رو هم که داریم 19/34 و میتونیم مقدار سیگما 2 رو حساب کنیم. می دست بیاد 8/53 KSI. برای المان C هم که تأثیری نداشتیم. خب این هم مال MX. بریم سراغ MY. MY به چه شکلی داره وارد میشه؟ MY رو به این شکل داریم، مقدارش هم هست 30 کیلو پوند. خب MY رو من صورت سوال رو مجدد از بالا اگر بهش نگاه بکنم، تأثیر MY مستطیلی داریم به این شکل، این هم از این طرف. MY به این شکل هست و المان‌های A و B و C اینجا هستن. خب می‌بینیم که المان‌های A و B و C هر سه تحت فشار قرار می‌گیرن. المان A تحت فشار، المان B تحت فشار، المان C هم تحت فشار. اسم گذاری می‌کنم مقادیرش رو سیگما 3. مقدار سیگما 3 از رابطه MCIO به دست میاد. M رو برای MY M رو داریم مقدارش رو 30,000 ضرب در فاصله تا تار خنثی. خب اگر کل اینجا 3 اینچ باشه نصفش میشه 1.5 اینچ. پس ضرب در 1.5 تقسیم بر مومنت اینرسی رو که داریم 6/34 6/34 ما آی حول محور وای رو این بالا حساب کردیم، اینجا 6/34. خب مقدار سیگما 3 به دست میاد 7/1 KSI. خب حالا میتونیم بریم جمع‌بندی بکنیم برای کل المان ها. الان المان A B C رو برای 4 حالت به دست آوردیم، میخوایم بریم جمع‌بندی بکنیم. خب المان A به چه وضعیتی هست؟ المان A اینجا هیچ تنشی بهش وارد نمیشه، اینجا هم وارد نمیشه. اینجا مقدار سیگما 1 رو داریم تحت فشار و اینجا مقدار سیگما 3 رو داریم تحت فشار. پس المان A در مجموع تحت فشار قرار میگیره به مقدار سیگما 1 به اضافه سیگما 3، یعنی به مقدار 9 به مقدار سیگما 9/37 9/37 به اضافه با 7.1 به اضافه 7.1. پس در مجموع المان A تحت فشار قرار میگیره به مقدار 16/47. المان B چه وضعیتی داره؟ المان B یه تنش برشی اینجا داره و یه تنش برشی دیگه از این طرف، متوش جهت‌های اینا با هم معکوسه. از یک طرف ما مقدار -716 رو داریم و از یک طرف مقدار -669. خب 716 بزرگتر هست، پس جهت تنشش به این شکل هست و تنش برشیش هم میشه -716 منهای -669. اما تنش های عمودی سیگما 2 رو اینجا داره به مقدار 8.53 و یه تنش 7.1 هم فشاری داره. پس دو تا فشاری خواهد داشت این المان که مقدار دو تا فشاریاش با هم
جمع میشه ممیز میشه 8-53 مقدار تنش فشاری اینجا رو داریم سیگما 2 8-53 به صورت فشاری به اضافه 7.1 خب در مجموع المان B چه وضعیتی پیدا میکنه؟ در مجموع المان B تحت تنش برشی خواهد بود به مقدار -0.47 و تحت تنش فشاری خواهد بود به مقدار 15.63. المان C آخرین المان C به چه شکلی هست؟ المان C تحت تنش برشی تاو 3 هست به مقدار 1.255. پس تحت تنش برشی به این شکل داریم به مقدار 1.255 و تنش های عمودیش هم اینجا که تنش عمودی نداره فقط یه سیگما 3 داره به مقدار 7.1. پس تحت تنش فشاری هم قرار میگیره به مقدار 7.1. پس المان C به این شکل، المان B به این شکل و المان A هم به این شکل. تنش ها رو برای هر 3 تا المان A، B و C استخراج کردیم.